شنوندگان عزیز، با یاد زندانیان سیاسی و با آرزوی آزادی همه زندانیان سیاسی، سلامهای گرم و درودهای بیپایان ما را بپذیرید. صدای ما را رادیو آزادگان میشنوید. شماره تلفن ما 408-448-2400، آدرس سایت اینترنتی ما www.iran57.com و آدرس ایمیل ما info@iran57.com می باشد. شنوندگان عزیز، ما امروز مجدداً در خدمت آقای مهندس صادق نقاشکار از فعالین حقوق بشر در هلند هستیم. جناب آقای صادق نقاشکار، با سلام و درود و با سپاس از حضورتون در این گفتگو. منم به شما و شنوندگانتون، به خصوص هموطنان عزیز و زندانیان سیاسی دلیر و قهرمان در سیاه‌چال‌های ولی‌فقیه، درودها و سلام‌های گرم و صمیمانه خودم را نثار تک تک اونها می‌کنم. شما نقاشکار، لطف کنید و بفرمایید بپردازیم به خبرهای ایران و به ویژه خبرهای نقض حقوق بشر چون همیشه. همینطوری که مطلع بودی، روز شنبه 10 دسامبر روز جهانی حقوق بشر. بله. هرچند که جنایت هایی که لحظه به لحظه به خصوص در کشور ما روی میده، کفاف و جوابگوی اون نیست یک روز در سال را نامگذاری کرد، ولی به هر حال این روز رو باید گرامی داشت و به خصوص در کشوری که تحت ظلم و ستم و قوانین قرون وسطایی در اونجا اجرا میشه، مثل سنگسار، اعدام‌های گروهی، دست قطع کردن، پا قطع کردن و چشم درآوردن و به طور وقیحانه فردی به نام جواد لاریجانی اینها حدود اسلامی مینامه. بله. و با اون هم وقیحانه در قرن 21 در مجامع و بشری و رسانه ها به اون میباره این جنایت هایی که انجام میدن و اینگونه سعی داره که این جنایت ها رو مشروع جلوه بده و ببینید که اینها چگونه بناعت و رضالت و پستی رو در نوردیدن و وقاحت رو که اینگونه با کلمات بازی کردن و اینکه مذهب رو به عنوان وسیله برای توجیه اعمال قرون وسطایی و ضد بشریشون به کار میبرن. بله. هرچند که در این روز صدها زندانی زن و مرد در زندانهای ولی فقیه از غرب تا شرقش و از جنوب تا شمالش اسیرن و علارغم این که مهیب‌ترین شکنجه ها و رفتارها و اعمال قرون وسطایی رو به کار میبره، ولی آنها نه تنها مرعوب این شرایط نشدن، تسلیم این شرایط نشدن، بلکه در همون جا هم که هستند و بار سنگین رو به دوش دارند، صدای رساشون نوشته های آگاهانه رو از هر طریقی سعی دارن به بیرون بفرستن. بله. بله. و اینکه اون جو رعب و وحشت و ناامیدی که با این اعمال سعی دارن بر جامعه حاکم کنه، اونها درهم میشه کنن و پوسیدگی و فرو ریختگی اینها رو عیان میکنن. بله، بر سر خودشون میریزن. دقیقا. و هر حال و این
روز رو که روز جهانی حقوق بشر به خصوص زندانیان سیاسی، چه زنان قهرمانش و چه مردان دلیرش، با رگ و پوست و گوشت و استخون خودشون بیان میکنن یا به اجرا در میارن. واقعا جا داره به تک تک اونها درود فرستاد و ایران و ایرانی به داشتن چنین کسانی افتخار و مباهات میبرزه. دور نیست که اینان با این درد و رنج اینها به ثمر مینشینه و استبداد سیاه و قرون وسطایی رخ برمیبنده و آزادی رو به ارمغان میارن برای مردم ایران. دقیقاً. و اما ببینید در عرض یک روز فاصله که روز شنبه 10 دسامبر روز جهانی حقوق بشر بود، روز 11 که در کشورهای مختلف سازمانها و غیره جلسات یا گرد همایی و یا میتینگ هایی در این رابطه دارن، جالبه که اینجا یادآوری کنم خبرگزاری فارس روز یک شنبه 11 دسامبر 20 آذر ماه در خبری که میگه البته این خبری که اونها میدن قطع پای سارق مسلح بانک های شیراز. بله. اینها یکی از قربانیان خودشون رو در زندان شیراز حکم قطع پایش را به اجرا گذاشتن و دیگری رو همچنین حکم قطع دستانش، اون هم میگن به خاطر سرقت از بانک، در حالی که خود اونها معترفن و قولن میگوین پرونده تشکیل دادن یک قلم 3,000 میلیارد پول این ملت، اموال مردم ایران رو بوده میشه، سر از کانادا و جاهای مختلف در میاد، اما هیچ کس در اینجا مقصر شناخته نمیشه. هر بار با تبلیغات و غیره وارد میشن و میگویند که دستگیر کردیم، زندان کردیم، پرونده ساختیم، ولی از این دستگیری ها تا به حال چه در جریان اختلاس ها چه در جریان سرکوب های خونین و یورش ها به خوابگاه های دانشجویان و چه در رابطه با قطع های زنجیره ای و غیره، هیچ وقت نه کسی محکوم میشه و نه کسی به مجازات رسیده میشه. بله. اونا خودی هستن دیگه. بله، اونا خودی هستند و آنچه میبرند از این جیب به اون جیب است دیگه. این بیچاره هم که آفتاب دزداره باید بگیرن دست و پاشون رو. خب همینطوری که گفتیم اینها قربانیانی که متاسف این رژیم هستن، به خاطر که اون میلیارد تومان هایی که به سرقت میده قطعا اموال تک تک ملت ایران، مردم ایرانه، و به این منزل است که مردم رو بیشتر به فقر میکشونه، به بیکاری میکشونه و به شرایط طاقت فرسا که ناچار میشن برای سیر کردن شکم خودشون چنین کاری رو یا احیانا. البته که از اونجایی که نه دادگاهی در اونجا وجود داره و نه اگر وجود داره نه علنی و نه وکیلی، و همیشه مبنا رو بر مبنای اتهامات دروغین و واهی و هر وقت هم چه این اعمالی رو به کار میگیره، چه اعدامهای گروهی، در زمانی که تحت فشارهای داخلی یا بین‌المللی قرار میگیره اقدام به این جنایتها و اعمال قرون وسطایی میکنه که هدفی هم جز ایجاد رعب و وحشت در جامعه
نداره، به خاطر اینکه رژیمی که در یک جاش اعوان و انصارش 3000 میلیارد تومان رو بالا میزنن و خودشون هم معترفن و همونطور که گفتیم کسی هم محکوم نمیشه، در طرف دیگه میبینیم که یک کسی که و همون به هر دلیلی اگر چه این چیزی بوده باید دستش خرد بشه و در خبرگزاری رسمی این رژیم به انعکاس پیدا کنه که همه این رو بشنوند و متوجه بشن که این اعمال قرون وسطایی چگونه ادامه پیدا میکنه در زندانهای این رژیم. بله. اون هم در ماهی که ماه محرم به هر حال و طبق قوانین اسلام هر گونه خونریزی و هر شکلی ممنوعه، ولی میبینیم که اینهایی که مدعین دروغین اسلام هستند و اسلام را متاعی وسیلهی برای اعمال پلیدشون هست، اون حتی حفظ ظاهر رو هم نمی کنند. علاوه بر این در هم ولی فقیه هم که درباره این 3000 میلیارد تومان گفت آقا هیاهو نکنید و قضیه رو کش ندید و زیاد سر صدا نکنید، یعنی در واقع بر این گنداب درش رو بگذارید بذارید آنطور که شده بره دیگه، بیشتر از این گند عفونتش در نیاد و موضوع روشن نشه چه بوده. دقیقاً. و حتی خبری که یکی از نمایندگان مجلس خودشون اعلام کرده، یکی از اون تعدادی که دخیل بوده خود بروجردی که رئیس کمیسیون امنیت ملی یا امنیت مجلس این نظامه و گفته میشه که قصد دستگیری اون رو دارن یا تا قاضی میخواهد اون رو دستگیر کنه. البته که برای همه عیانه به خاطر درگیری و جنگ بر سر قدرت سعی دارن چنین مسائلی را ایجاد کنن، هرچند که قطعا همه اونها بیش از این اختلاس ها دست داشتن و اون کسی که میگه بیش از این موضوع رو بیش نپردازید، بله، یقینا جای دیگه خود درگیر این مسئله است و ترس داره که در این درگیری که هست هوای اون رو هم در بر بگیره. بله.